امشب در 24 واشنگتن میگه ایران زیر ضربات آمریکا خواهان توافق شده. Iran very much continues to talk to the United States of America and express that they want to make a deal with us because they are suffering. سخنگوی کاخ سفید هشدار داده حملات در تنگه هرمز بی پاسخ نمیمونه. درخواست جمهوری اسلامی از حوثی‌ها برای آمادگی در دریای سرخ. منبع نزدیک به حوثی‌ها گفته این گروه موشک‌ها و پهپادهاش رو در نزدیکی باب المندب مستقر کرده و منتظر فرمان عملیاته. گزارش‌ها از شنیده شدن صدای انفجار در کویت، قطر و اردن میگن این حملات نقض حاکمیت کشورهاست و آتش جنگ رو شعله‌ورتر میکنه. و تشکیل کمیته عالی در عراق برای بررسی قاچاق موشک و پهپاد به سوریه. دمشق میگه مقصد نهایی حزب الله بوده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دقایقی پیش کارولین لویت سخنگوی کاخ سفید در نشست خبری گفت جمهوری اسلامی همچنان با ایالات متحده در حال گفتگو و به دنبال دستیابی به توافق. به گفته او تهران بعد از آنچه ضربات ویرانگر ارتش آمریکا خواند تحت فشار قرار گرفته. خانم لویت همینطور تاکید کرده حملات اخیر آمریکا در پاسخ به آنچه واشنگتن نقض تفاهمنامه از سوی جمهوری اسلامی میدونه انجام شده. اما همزمان رویترز ساعتی پیش به نقل از 3 منبع گزارش داد که جمهوری اسلامی از حوثی‌های یمن خواسته در صورت حمله آمریکا به زیرساخت‌های برق ایران برای بستن مسیر انتقال نفت در دریای سرخ آماده باشند. به گفته یکی از منابع نزدیک به حوثی‌ها این گروه موشک‌ها و پهپادهاش رو در نزدیکی تنگه باب المندب مستقر کرده و در انتظار دستور آغاز عملیاته. ایران همچنان به طور جدی با آمریکا در حال گفتگوست و گفته که میخواد با ما به توافق برسه، چون در پی ضربات ویرانگری که از سوی ارتش ایالات متحده متحمل شده تحت فشار قرار گرفته. دلیل حملات اخیر در چند روز گذشته که مردم آمریکا باید اونو درک کنن اینه که ایران تفاهم‌نامه‌ای رو که با ما امضا کرده بود نقض کرده. طبق این تفاهمنامه اونا نباید به کشتی‌های تجاری که از تنگه هرمز عبور میکنن شلیک میکردن، اما متاسفانه این کار انجام دادن. رئیس جمهور ترامپ اجازه نمیده این اقدامات تروریستی در تنگه هرمز ادامه پیدا کنه. به رفتار بد اونها نگاه کنید، دلیلی که باعث آغاز عملیات خشم حماسی شد. ایران هرگز نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. به همین علت بود که رئیس جمهور عملیات خشم حماسی رو آغاز کرد. رئیس جمهور ترامپ همیشه آماده و مایل به دیپلماسیه. همکارم امیر گیتی از مرکز شهر واشنگتن دی سی با ما. امیر، خانم لویت در حالی ادعا میکنه که ایرانی‌ها به دنبال توافق هستند زیر ضربات آمریکا که چنین روایتی رو در تهران نمیشنویم و این گزارش رویترز هم تصویر دیگری به ما داره نشون میده که ایران خودش رو برای درگیری‌های بزرگتر داره آماده میکنه. ببین فرداد، دقیقاً خانم لویت در پاسخ به یکی از خبرنگاران همین رو گفتن جمهوری اسلامی پس از حملات ایالات متحده دیگه اون رژیم تروریستی قدرتمندی که پیش از این حملات بود نیست، تمرکز قدرت رو از دست دادند. اونها اشاره کرد به این که گروه‌های مختلفی هستند، بعضی از اونها خواهان توافق هستن، اونهایی که احتمالاً دارن با آمریکایی‌ها در پشت پرده صحبت میکنن که به توافق برسن، اما بخش دیگری از اونها نیستن و اینها ارتباطی با همدیگه ندارن که بتونن با همدیگه صحبت کنن به دلیل اون حملاتی که ایالات متحده انجام داده و تمرکز قدرت تقریبا در جمهوری اسلامی از بین رفته. اشاره کردن ایشون به دلیل حملاتی که پرزیدنت ترامپ انجام دادند بر علیه مواضع جمهوری اسلامی، گفتن این یک نوع تنبیه هست به دلیل اینکه اونها آمده بودن پای یک تفاهمنامه‌ای رو امضا کرده بودن، قول داده بودن که به کشتی‌های تجاری که قصد عبور از تنگه هرمز رو دارند حمله نکنند، اما برخلاف اون چیزی که امضا کرده بودن رفتن و به کشتی‌ها حمله کردن. بنابراین ما آمده‌ایم محاصره دریایی بر روی بنادر جمهوری اسلامی قرار دادیم. تمام کشتی‌هایی که دارن از تنگه هرمز عبور می‌کنند اگر قصد نداشته باشن به بنادر جنوبی ایران برند، حالا رفت و آمد داشته باشن به اونجا، الان میتونن این کار رو انجام بدن. تنگه هرمز بر اونها باز هستش، اما در غیر این صورت کشتی‌هایی که قصد این رو دارن که به بنادر جمهوری اسلامی
اسلامی برن در جنوب ایران، ما اونجا با 20 ناو جنگنده همچنین صدها هواپیمای جنگنده خودمون هستیم و اجازه این کار رو نخواهیم داد. حتی یکی از خبرنگاران در خصوص وضعیت در ایران پرسید، گفتن که چگونه هستش که آقای ترامپ داره با حکومتی صحبت میکنه که هنوز داره اعدام ها رو در زندان انجام میدن. اما خانم لویت پاسخ روشنی به اون سوال خبرنگار ندادن. در سوی دیگر اشاره کردن به بعضی از خبرهایی که راجع به اختلاف نظرها هستش. به حال صحبت‌هایی بودن که آقای ونس، جی دی ونس روز گذشته داشتن. گفتن نه، آقای ترامپ و آقای ونس دقیقاً در روی یک صفحه هستند در مورد تصمیماتشون بر روی ایران و جمهوری اسلامی نمیتونه این کارها رو انجام بده. در پاسخ به سوالی در خصوص حملاتی که جمهوری اسلامی به اربیل عراق انجام دادن، گفتن خب همین اتفاقاتی که داره میفته، همین حملاتی که به دستور پرزیدنت ترامپ داره در اون منطقه انجام میشه بر علیه مواضع جمهوری اسلامی، یکیش دلیلش همین کارهایی است که جمهوری اسلامی داده و اینها اقدامات تنبیه هستش. اما در عین حال گفتم با تمام این اتفاقات و حملاتی که انجام شده، بخشی از جمهوری اسلامی خواهان توافق هستند و دارن سعی میکنن که این کار رو انجام بدن. اما خب از سوی دیگر خبرهایی که به نقل از 3 منبع به رویترز رسیده، جمهوری اسلامی از حوثی‌ها خواسته که اونجا بیان در باب المندب یک مشکلاتی رو ایجاد کنن در کشتیرانی. میدونیم که عربستان سعودی، کویت و امارات دارن نفتشون رو از اون طریق منتقل میکنند. اما اتفاقی که افتاده، خبر دیگری هم رویترز داشته. رویترز گفته که منابع امنیتی پاکستان اشاره کردن به این نکته‌ای که از طریق یک منبع که به جمهوری اسلامی یک خط قرمز دادن و اونم گفتن که حملات به عربستان سعودی خط قرمز ماست و اگر به عربستان حمله بکنید انگار به پاکستان حمله کردید. این نکته مهمی است، بدونید که پاکستان نقش یک میانجیگر رو داشته در طول تمام این مذاکراتی که داشته انجام می‌شده و حالا این خط قرمزی که به گفته منبع رویترز برای جمهوری اسلامی تعیین شده خودش میتونه تعیین کننده باشه. خانم لوی گفتن که امشب ساعت 9 شب پرزیدنت ترامپ قرار هستش که صحبت بکنند و بخشی از اون صحبت‌ها در کنار صحبت‌های آقای ترامپ راجع به انتخابات آینده ایالات متحده خواهند داشت، درباره مسئله ایران و حملات به جمهوری اسلامی هم خواهد بود. ممنونم از تو امیر گیتی از مرکز واشنگتن دی سی و حتما امشب نگاه ما به کاخ سفید خواهد بود که ببینیم رئیس جمهوری در مورد ایران چه میگه. خبری فوری داریم. سنتکام اعلام کرده نیروهای آمریکایی از ساعت 2 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا، یعنی حدوداً نیم ساعت پیش، موج تازه‌ای از حملات رو با هدف تضعیف بیشتر توانایی‌های نظامی ایران آغاز کردند. این حملات در ادامه عملیات‌های شب‌های گذشته علیه اهدافی در ایران انجام میشه. رسانه‌های ایران هم از جمله از حمله جدید به نقاطی در بندر عباس خبر دادند. خبرگزاری میزان رسانه قوه قضاییه گفته 3 صدای انفجار در غرب بندر عباس شنیده شده. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای صدزاده، میدونم که آمریکایی‌ها همونطور که خانم لویت گفت همچنان امیدوارند زیر این فشارها شاید تهران دوباره به میز مذاکرات برگرده، اما اون چیزی که روی زمین داریم میبینیم به نظر افزایش تنش‌هاست. از همین حملاتی که از نیم ساعت پیش در غرب بندر عباس شروع شده تا آماده باش حوثی‌ها در دریای سرخ برای بستن تنگه باب المندب. کاملا درست هست. به همین علت هم هست که سطح لااقل لفاظی ها، تنش‌ها بسیار بسیار بالا گرفته. عربستان سعودی الان یه اعلامیه داده به شدت محکوم کرده فعالیت های ایران رو و همطور که خبرنگارتون گفته پاکستانی ها نگرانن که حوثی ها وارد داستان بشن، چون عبدالملک حوثی نیم ساعت قبل صحبت کرده، گفته که محاصره در برابر محاصره زدن بندر در برابر زدن بندر و ما تمام تأسیسات عربستان سعودی رو خواهیم زد. بعدم اعلام کرده که در بلندی هایی که مشرف بر باب المندب هستند موشک های آماده شلیک وجود داره. تصمیم نهایی رو با سپاه پاسداران و با افسرانی که از سپاه پاسداران در اونجا حضور دارن این تصمیم انجام خواهد گرفت و ظاهرا در اون هواپیمایی که عربستانی ها اجازه ندادن که دوشنبه به فرودگاه صنعا بشینه و فرودگاه صنعا رو بمباران کردن و اون هواپیما به حدیده نشست و حدیده هم همونطور که میدونید
تحت کنترل حوثی هاست. ظاهرا در این هواپیما مقداری علاوه بر افراد حوثی، اونطوری که بعضی از منابع العربیه میگن، مقداری هم اسلحه برای حوثی ها در این هواپیما بوده. به همین علت بوده که عربستان سعودی مانع آمدن نشستن این هواپیما در فرودگاه صنعا شده. به هر حال مجموعه این داستان ها رو که ما نگاه میکنیم، تصویری مخالف اون چیز به ما میگه که خانم لوید الان در واشنگتن به ما گفت. در عین حال ممکنه افرادی در درون جمهوری اسلامی باشن که سیگنال هایی به طرف آمریکا فرستادن و خواهان مذاکره شدن، ولی اینکه آیا ما در ایران با یک به اصطلاح صدای واحد روبرو هستیم یا آمریکا با صدای واحد روبرو هست، در مورد این شک بسیار زیادی وجود داره. آقای سعدزاده، شکی نیست که ارتش ایالات متحده قوی ترین بزرگترین ارتش جهان، توانایی بسیار زیادی داره. همونطور که می‌بینیم از سمنان تا بندر عباس رو تقریباً بدون هیچ ممانعت معنادار پدافندی میره و میزنه. اما جمهوری اسلامی هم دو تا اهرم بزرگ به نظر در دست داره. یکی این تنگه هرمز و الان به شکلی فزاینده احتمالاً باب المندب. همین حزم ناامنی در تنگه هرمز هم برای اقتصاد جهان کار بسیار دشواری بوده اگر غیر ممکن نبوده باشه. اگر واقعاً بخوان دریای سرخ رو هم ناامن بکنن، آیا این فضایی هستش که آمریکا، جهان، تجارت بین‌المللی بتونه تحمل بکنه؟ به هیچ وجه. چون خط لوله عربستان که به عنوان جایگزین در حقیقت تنگه هرمز هست و مقدار متناوبی نفت عربستان رو میاره به دریای سرخ، و اگر چنین چیزی بشه من 100% اطمینان دارم که اسرائیل وارد عمل میشه، عربستان وارد عمل میشه، آمریکا وارد عمل میشه. پایانش به کجا میرسه نمیدونم، ولی اجازه نخواهند داد که باب المندب بسته بشه، چون در حقیقت اگر چنین چیزی بشه تمام جهان در محاصره تقریبا کامل سپاه پاسداران و حوثی ها خواهد بود، تمام جهان. و به همین علت من شک دارم که حتی اروپایی ها اجازه بدن، اینه که فکر نمی کنم و فعلا شاید امید این باشه که در تنش ها در سطح همین لفاظی ها بماند و حوثی ها از هر اقدامی نسبت به عربستان سعودی خودداری کنند. و اینم جالبه که جمهوری اسلامی علیرغم این که به تمام این کشورهای خلیج پارس حمله کرد، به عربستان کمتر حمله کرده و حمله نکرده، چون مثل این که میدونه که پاکستان عربستان رو خط قرمز کرده و پاکستان رو یه جوری میخواد نگه داره. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان با ما. کویت و بحرین اعلام کردن روز پنجشنبه بار دیگه هدف موج تازه حملات ایران قرار گرفتن. در همین حال عربستان سعودی، قطر و اردن حملات جمهوری اسلامی به پایگاه‌های آمریکا رو در بحرین و کویت محکوم کرده و اون رو نقض آشکار حاکمیت این کشورها و حقوق بین‌الملل دونستن. ریاض میگه این حملات توجیه ناپذیرند و در کنار کشورهای منطقه خواهد ایستاد. اردن هم خواستار جلوگیری از گسترش تنش شده و بر ادامه گفتگوها و پیشبرد مسیر دیپلماتیک تاکید کرده. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مریم، بارهاست در آن کشورهای عرب منطقه اعتراضشون رو اعلام کردن، ولی به نظر میرسه که دیگه آستانه تحمل اونها هم داره به پایان میرسه. 100% همینطوره فرداد. به نظر میرسه که صبر کشورهای منطقه داره کم کم لبریز میشه. بر اساس گزارش هایی که ما داریم از رسانه های خود نزدیک به کشورهای حاشیه خلیج فارس میخونیم، گزارش ها میگن که کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس دیگه مثل زمان جنگ قبلی در واقع خواستار خویشتنداری نیستن و عملا دارن محکوم میکنن و عاصی شدن از این وضعیت، از این حملاتی که داره جمهوری اسلامی
اسلامی انجام میده و حالا میگن که جمهوری اسلامی فقط به دنبال اینه که حاکمیت ارضی کشورهاشون رو نقض بکنه. جمهوری اسلامی داره میاد میگه که به پایگاه‌های آمریکایی حمله میکنه، در صورتی که داره زیرساخت‌های این کشورها رو مورد هدف قرار میده و همچنین مسیرهای صادرات انرژی رو میخواد مختل بکنه، چه در دریای سرخ و در تنگه هرمز هم که این اتفاق افتاده و حالا نمیتونن کشتی‌ها عبور بکنن. میدونیم که جمهوری اسلامی در تازه ترین موج حملات خودش بحرین، کویت و اردن رو با موشک‌ها و پهپاداش هدف قرار داده. تهران میگه که این حملات به پایگاه‌های نظامی آمریکا بوده، اما میدونیم که این حملات با واکنش تند دولت‌های کشورهای مختلف روبرو شده، حتی اون کشورهایی که در حال حاضر مورد حمله قرار نگرفتن. کشورهای منطقه میگن که جمهوری اسلامی فقط در واقع به بحرین و کویت حمله نکرده و احتمال داره که هر آن لحظه بخواد که در واقع این کشورها را مورد هدف قرار بده. بحرین و کویت اعلام کردن که سامانه‌های پدافندی اونها بخش عمده‌ای از حملات جمهوری اسلامی رو رهگیری کرده و اونها این اقدامات جمهوری اسلامی رو نقض آشکار حاکمیت خودشون دونستن. امارات و قطر هم با انتشار بیانیه‌هایی حملات ایران رو محکوم کردن و این حملات رو تهدیدی برای امنیت و ثبات منطقه خوندن. کشورهای منطقه تاکید میکنن که حمله به خاک اونها صرف نظر از اینکه چه اهدافی رو در واقع داره هدف قرار میده، تهدیدی علیه امنیت جمعی خلیج فارس. عربستان سعودی هم این حملات رو محکوم کرده و اینجا در مقر سازمان ملل وقتی ما با دیپلمات ها حرف میزنیم این نگرانی ها هر لحظه داره بیشتر افزایش پیدا میکنه، مخصوصا اگر جمهوری اسلامی بخواد از حوثی ها استفاده بکنه برای ناامن کردن یا اختلال آوردن به مسیر کشتیرانی در دریای سرخ یا بسته کردن باب المندب. به هر حال در حال حاضر این فشارهای دیپلماتیک هم در سازمان ملل جریان داره. کشورهای حاشیه خلیج فارس دارن تلاش میکنن که به کمک آمریکا و بحرین که حالا عضویت شورای امنیت رو داره از این طریق هم بتونن به جمهوری اسلامی فشارهای بیشتری وارد بکنن. ممنونم از تو مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ما. مسعود الفک کارشناس امور خاورمیانه از ریاض به ما پیوسته. آقای الفک، به شکل سیستماتیکی تمام این کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس به خصوص به مدد بحرین که الان عضو دوره شورای امنیت هست تلاش کردن از طریق دیپلماتیک، از طریق فشار، از طریق روابطی که مثلا با پاکستان دارن طرف ایرانی رو متقاعد بکنن که به اونها حمله نکنه. تا این لحظه مشخصه که جواب نداده و ایران به محضی که احساس تهدید بکنه به منافع این کشورها حمله میکنه. آیا فکر میکنید نقطه عطفی وجود داره که معادله در این کشورها تغییر پیدا بکنه یا تا دقیقه 90 آنها همچنان تلاش خواهند کرد که از راه دیپلماسی موضوع رو حل و فصل کنند؟ سلام خدمت شما و خدمت بینندگان گرامی. من فکر میکنم کشورهای شورای همکاری، اردن و دیگر کشورهای عربی که مخالف این حملات هستند سعی میکنند تا آخرین لحظه وارد یک درگیری منطقه‌ای نشن. بسیار از این کشورها بر این باورند که وارد شدن به یک درگیری منطقه‌ای مشخص نیست که پایان آن در کجاست، کی و چگونه پایان خواهد یافت. در نتیجه کشورهایی که تمام سرمایه خود رو بر اساس توسعه و تحولات در این کشورها قرار دادن نگران این مسئله هستند. درگیر شدن کاملا ساده و آسان خواهد بود، اما پایان درگیری همیشه نیاز به نیروی دوچندان برای پایان دادن به درگیری هاست. اما با این همه این کشورها روی یک مسئله تأکید کردن و اون اینکه حق پاسخگویی رو برای خودشون حفظ میکنن. در مطبوعات جهان عرب و مطبوعات منطقه روی این مسئله انگشت گذاشته شده که اگر ایران مدعیه که پایگاه‌های آمریکا رو در این کشورها هدف قرار میده، قبلا بارها این پایگاه‌ها رو مورد حمله قرار داده و دیگر
باید اثر از این پایگاه ها نمانده باشه و همچنین تأکید میکنن که هیچ حمله از این پایگاه ها علیه خاک ایران صورت نگرفته. در نتیجه چنین ادعایی رو یک بهانه برای ضربه زدن به زیرساخت‌های این کشورها به حساب میارن. من فکر میکنم که کشورهای عربی سعی میکنن تا آنجایی که میتوانن روی مسئله دیپلماتیک و روی مسئله آغاز گفتگوها، اما آغاز گفتگوهایی که منجر به نتایجی بشه که امنیت و ثبات رو در منطقه برقرار بکنه. حین صحبت شما هم داریم تصاویر زنده رو میبینیم از رصد کشتی هایی که در خلیج فارس و دریای عمان هستن. اگر همکارانم دوباره تصویر رو نشون بدن میبینیم که تعداد زیادی از کشتی ها به خصوص نفتکش ها در نزدیکی خرفکان و فجیره در سمت غربی در سمت شرقی تنگه هرمز گیر کردن و تعداد دیگر هم طبیعتاً در سمت دیگر در سمت غربی تر در نزدیکی دبی هستند و اون بالا بین مرز عمان و ایران تردد بسیار ناچیز تقریبا غیر فعال هست. آقای الفک، در جریان این حملاتی که جمهوری اسلامی به کشورهای حاشیه خلیج فارس کرد، به استثنای موارد اندکی تقریبا عربستان سعودی مصون‌تر بوده در مقایسه با امارات متحده عربی، کویت و حتی قطر و یک میانجیگری مثل عمان. اما به نظر میسه که الان جمهوری اسلامی آماده است که حوثی ها رو دوباره فعال بکنه. آیا به نظر شما در صورت ورود معنادار حوثی ها به جنگ، ریاض هم ناچار خواهد شد که بیشتر فعال بشه و احتمالاً تبادل آتش بین ایران و عربستان بالا میگیره؟ ببینید، جمهوری اسلامی ایران وارد شدن حوثی ها رو، هرچند که رسما در این رابطه چیزی اعلام نشده، اما بر اساس گزارش های رسانه های بین المللی خصوصا رویترز در این رابطه، اگر جمهوری اسلامی دست به چنین اقدامی بزنه، در حقیقت پادشاهی سعودی رو وارد جبهه رویارویی مستقیم با خودش خواهد کرد، چون حوثی ها تهدید کردند که بسیار از کشورهای منطقه رو هدف قرار میدن و حتی باب المندب رو خواهند بست. بستن باب المندب در چنین شرایطی منجر به ایجاد یک جبهه موحد بین المللی خواهد شد. کشورهایی که زیان میبینن مانند چین، هند و حتی کشورهای اروپایی میتونن در این رابطه جبهه بگیرن و به جمهوری اسلامی ایران فشار وارد بکنن. فکر میکنم دست به چنین اقدامی آخرین برگ جمهوری اسلامی ایران خواهد بود، اما نشانهای آن و زمینه سازی برای اون گویا آغاز شده. ممنونم از شما. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از ریاض. کارشناسان حوزه انرژی میگن بحران نفت فقط به جنگ ایران و بسته شدن تنگه هرمز محدود نیست و فشار بر پالایشگاه‌های روسیه هم بازار رو وارد وضعیت کمبود عرضه کرده. به گفته این کارشناسان، فعالیت پالایشگاه‌های روسیه در یک هفته حدود 500,000 بشکه در روز کاهش یافته و صادرات گازوئیل روسیه هم تقریباً به صفر رسیده. کارشناسان میگن ذخایر قابل رصد نفت در مخازن خشکی جهان بجز چین به پایین‌ترین سطح ثبت شده رسیده. همزمان با افزایش درگیری نظامی میان آمریکا و جمهوری اسلامی، تردد کشتی‌ها از تنگه هرمز هم به شدت کم شده، به طوری که روز چهارشنبه فقط 13 کشتی تجاری از این آب راه عبور کردند. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، از یه طرف آقای ترامپ میگه که آمریکا تا اندازه زیادی بی‌نیاز هست، صادرکننده نفت از خودش، ونزوئلا رو هم الان در دست داره، ولی این فشارهای بازار انرژی در سراسر جهان داره احساس میشه. به نظر میرسه در واقع هر کشور دیگه‌ای جز آمریکا بیشتر در مورد این موضوع صحبت میکنه تا اینجا. مثلا اینجا در کنگره در این شرایط کمبود نفت در بازارهای جهانی، اینها اومدن دیروز جمع شدن گفتن لینزی گراهام مرحوم خیلی دلش میخواست که ما تحریم‌های 100% بذاریم روی این کشور خریدار نفت روسیه. بیاید ما این تحریم‌ها رو به یاد اون مثلا بیایم الان تصویبش کنیم. خب اگر این کارو بکنن، عملاً عرضه نفت روسیه هم در این شرایط جنگی کم میشه. در همین وضعیتی که میدونیم
تنگه هرمز بنا به گزارش‌ها فقط 13 کشتی به رغم آغاز محاصره در این تنگه تردد کردن و آروم آروم فضا داره وارد سبکی میشه که چند ماه پیش قرار داشت، یعنی کمبود عرضه جهانی نفت. با این حال و جدا از نگرانی‌هایی که در این خصوص وجود داره، اینجا در کنگره آمریکا همین لحظه که ما داریم صحبت می‌کنیم اینها دارن یک بودجه آشتی رو، یک آشتی بودجه‌ای رو تصویب می‌کنن، دارن در موردش صحبت و رایزنی می‌کنن که 95 میلیارد دلار بدون اجازه دموکرات‌ها، سادهش اینطوری میشه، بدون اجازه دموکرات‌ها پول بدن به پنتاگون که بتونه جنگش رو با ایران ادامه بده. کاری که اینها کردن به این خاطر هست که سه‌شنبه گذشته پنتاگون اینجا نتونست بودجه‌اش رو از کنگره تصویب کنه. دموکرات‌ها مخالفت کردن، به دلیل این جنگ کل بودجه بالغ بر 1 تریلیون دلاری پنتاگون رو مسدود کردن و حالا جمهوری‌خواهان ناچار هستن از این روش استفاده کنن. اونم بعد از اینکه آقای جیدی ونس دیشب اینجا بود، خیلی بی‌خبر بی سر و صدا اومد اینجا با قانون‌گذارا دید و داره اینا رو قانع می‌کنه که این بودجه رو، این پول رو برسونن به دست پنتاگون در شرایطی که به شدت برای این جنگ به این پول نیاز داره. گفته شده از این 95 میلیارد دلار فقط 73، یعنی اصلا 73 میلیارد دلارش برای پنتاگون هست. یک چند میلیارد دلاری هم پول کشاورزهای آمریکایی رو گذاشتن بغلش که قابل قبول باشه و احتمال میره در روزهای آینده قابلیت تصویب رو داشته باشه. اما صحبت‌های آقای ونس هم مهم بود. وقتی اومد اینجا در کنگره، دقیقه‌ای که داشت خارج میشد با خبرنگارها یک صحبت کوتاهی کرد و در خصوص جنگ ایران یک نظراتی مطرح کرد که دیدم تو پادکست امروزی هم که باهاش مصاحبه کرده بود همونها رو تکرار کرد. گفت ما 150,000 نفر نمیفرستیم که رژیم در ایران رو عوض کنیم. گفت این اصلا کار ما نیست، کار مردم در ایران هست. و کلا صحبت‌هایی رو مطرح کرد در کنار پادکست امروزش که رسانه‌های آمریکایی به شدت دارن انتقاد می‌کنن، میگن آیا جیدی ونس که اینقدر داره از مذاکره صحبت می‌کنه به خاطر اینکه حول کلی صحبت‌هاش بر مذاکره استوار هست، در حالی که ترامپ می‌بینیم روز شمار حمله به تأسیسات انرژی رو شروع کرده. میگه اینها چقدر حرفاشون با هم فرق داره، واقعا نگاهشون با هم فرق داره یا جیدی ونس خیلی استراتژیک داره سعی می‌کنه که در واقع بار این جنگ رو از گردن خودش خارج بکنه. تو این وضعیت من حالا یه مصاحبه‌ای هم کردم با سناتور دموکرات کنگره آمریکا، سناتور بوکر، اون رو ببینیم. به نظر من این کار پوچ و بی‌معناست و ترامپ داره بر ادامه جنگی شکست خورده پافشاری میکنه. ترامپ اقتصاد جهانی رو به آشوب کشیده و در نتیجه اون آمریکایی‌ها با افزایش قیمت بنزین و مواد غذایی آسیب می‌بینن. همچنین میلیاردها دلار از پول مالیات دهندگان صرف جنگی میشه که نه راهبردی داره و نه اهدافش روشنه. ما الان در بحرانی واقعی قرار داریم که ساخته خود اوست. و نکته آخری هم که میخوام بگم فرداد، یک تحلیلی هست که دیدم امروز واشنگتن پست منتشر کرده و خیلی نکات جالبی رو مطرح میکنه. خطاب به ترامپ میگه اینقدر عجله نکنید برای توافق با جمهوری اسلامی به خاطر اینکه شکست میخورید. میگه اجازه بدید ارتش آمریکا به عنوان قدرت‌ترین کشور جهان کار خودش رو بکنه و اجازه بدید جمهوری اسلامی به عنوان یکی از شکست خورده ترین کشورها در بازه زمانی ضعف و شکست خودش رو بپذیره. میگه در زمان دهه 90 و وزیر خارجه وقت آمریکا وقتی رفت داشت تلاش میکرد که صلح بین اسرائیلی‌ها منعقد بکنه، اسرائیلی‌ها که خیلی ناز کردن گفت ببینید بیایید این شماره تلفن کاخ سفید من رفتم هر موقع برای صلح جدی بودید به ما زنگ بزنید. میگه ترامپ هم الان باید همین کارو بکنه، جای اینکه هی پست منتشر بکنه اجازه بده که جمهوری اسلامی نفاق سیاسی که به وضوح درش وجود داره رو خودشون حل بکنن و هر موقع واقعا بخوان توافق انجام بدن خودشون با آمریکا مراجعه بکنن. میگن این اسمش هست سکوت پویا در سیاست مذاکرات دیپلماتیک و ترامپ الان باید این کارو بکنه به این جهت که جمهوری اسلامی آنچه که واضح است تأسیسات هسته‌ایش کاملا از بین رفته، چنانچه خود ترامپ هم ادعا میکنه، این رسانه این رو تایید میکنه و میگه عملا امکان ساخت بمب نخواهند داشت و از نظر کافی و از نظر اقتصادی هم به طور کامل شکسته خواهند بود در بازه زمانی فعلی و اونها خودشون باز خواهند گشت به دولت آمریکا برای مذاکره و توافق اگر عاقل بشن. ممنونم از تو مرضیه حسینی، خبرنگارمون از کنگره آمریکا. جیدی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا میگه این کشور برای تغییر حکومت در ایران نیروی زمینی اعزام نمیکنه و سرنوشت جمهوری اسلامی باید به دست خود ایرانی‌ها تعیین بشه. آقای ونس در گفتگو با پادکست جو روگن با هشدار درباره تکرار سناریوی لیبی گفته فروپاشی ایران میتونه موج بزرگی از مهاجرت، خشونت و تروریسم رو به راه بندازه. ونس همینطور از کارزاری با حمایت مالی خارجی برای شکست مذاکرات با تهران خبر داده و تاکید کرده هدف واشنگتن باید رسیدن به توافقی باشه که هم جلوی دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای رو بگیره و هم جریان آزاد نفت و گاز رو تضمین کنه.
اگر مردم ایران بخواهند قیام کنند و حکومتشان را تغییر دهند، این تصمیم خودشان است، اما ما قرار نیست برای تغییر یک حکومت 150,000 نیروی زمینی اضافه کنیم، به ویژه اگر مردم حاضر در صحنه خودشان خواهان دستیابی به چنین نتیجه‌ای نباشند. البته در هر صورت قرار نیست نیرو اعزام کنیم، اما وقتی کسی پیشنهاد اعزام نیرو می‌دهد، در واقع می‌گوید ارتش آمریکا باید کار مردم ایران را برایشان انجام دهد. ما دیگر چنین کاری نمی‌کنیم. واقعاً نمی‌کنیم. آنها به ما حمله می‌کنند و می‌گویند تحت نفوذ قطر یا دولت‌های خارجی هستند یا دستورهایم را از تاکر کارسون می‌گیرند. حرف‌های مزخرف بسیار زیادی مطرح می‌شود، در حالی که من در واقع تلاش می‌کنم همان کاری را انجام دهم که رئیس جمهوری ایالات متحده از من خواسته، دستیابی به توافقی که اهداف ما را محقق کند. ایران سلاح هسته‌ای نداشته باشد و جریان آزاد نفت و گاز برقرار بماند. باید روشن بگویم که واقعاً مشکلی ندارم اگر برخی عناصر در دولت اسرائیل بخواهند از توافق انتقاد کنند یا با آن اختلاف نظر داشته باشند. حتی با تلاش برای اعمال نفوذ نیز مشکلی ندارم. دولت‌های خارجی همیشه می‌کوشند بر ایالات متحده تأثیر بگذارند. اسرائیل این کار را می‌کند و کشورهای دیگر نیز چنین می‌کنند. این بخشی از ماهیت روابط بین‌الملل است. آنچه مرا آزار می‌دهد این است که آمریکایی‌ها، منظورم رهبران آمریکاست، اجازه دهند چنین نفوذی بر قضاوتشان و مواضعی که از آن دفاع می‌کنند تأثیر بگذارند. این موضوع واقعاً مرا ناراحت می‌کند. آرش آرامش شغدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس به ما پیوسته. آقای آرامش، در اون محدوده‌ای که یک عضو کابینه دولت آمریکا میتونه حرف بزنه، حرفای آقای ونس به شدت انتقادی بوده از اسرائیل. به نظرتون این واقعا رویکرد دولت ترامپ هست یا این یه جوری مصرف داخلی زود هنگام داره برای آقای ونس که چشم دوخته به انتخابات بعدی؟ بیشتر کمپین انتخاباتی آقای ونس شروع شده برای سال 2028 و 100% خودش رو دارد در موضعی میگذاره که با رقیب اصلیش که آقای روبیو هست. آقای روبیو اعتقاد به یک سیاست خارجی پویا دارد، دوست خیلی خوب اسرائیل، اعتقاد دارد که مردم ایران باید آزاد بشن، که از معماران این فشار اکثری و بعد از اون هم حمله به جمهوری اسلامی بود. آقای ونس اون ور قضیه است. البته آقای ونس همچین پرینسیپال عجیب غریبی هم ندارد، حالا به این خواهم رسید. بیشتر حالت آدم یک فرصت طلب ناشایست بیشتر هست تا یک کسی که یک فلسفه سیاسی خاصی رو دنبال بکنه. چرا؟ چون در همون انتخابات 2016 به خود آقای ترامپ هم یک جوری او رو مثلا با هیتلر مقایسه کرده بود. بعد شد چند سال بعد شد رئیس جمهور، ارزم بزرگ شما معاون ایشون. میخوام بگم همچین خیلی انتظار نداشته باشه آقای ونس به یک پرینسیپ خاصی وابسته باشه یا پایبند باشه. ولی من همیشه میگم چپ افراطی سیاست خارجی امریکا رو از کلا خجالت میکشه، شرم داره از اینکه در یک کشور جهان اولیه قوی ابرقدرت زندگی میکنه. چپ افراطی معمولا شرم داره که ایالات متحده در دنیا سرش بالا نگه میداره و قدرت برتر دنیاست و معمولا هم با متحدین آمریکا مثل اسرائیل اینها اینجوری میپره، میگه آقا اصلا همه بدیهای دنیا تقصیر آمریکاست. ونس میفته این ور قضیه ها. میگم راست افراطی، ولی میگه اصلا این ارزششو ندارن. یعنی از یک حالت دماغ بالایی شاید بخوام بگم برتری ما از اینا بهتریم، این آدمای مو قهوه‌ای چرا ارزش دارن که ما بریم براشون سر هزار تا سرباز ببریم، اینها نگاه میکنه. هر دو انزواجوان، چپ افراطی و راست افراطی، هر دو انزوا طلبن و زیر پوست هر دو هم مقداری یهودی ستیزی و اسرائیل ستیزی میبینید. همونطور که راست های تند افراطی بعضیاشون میشن مثل پراود بویز یا اون جماعتی که میان و مشعل روشن میکنن و با لباسهای نازی ها توی خیابونهای شهر رژه میرن. یکیشون میشه آقای تاکر کارلسون که دیگه الان قشنگ عملا حرفهای عجیب و غریب تئوری توهم توته و اینها در مورد اسرائیل و کلیمی ها و اینها رو ترویج میده. یا خانم مارجوری تیلر گرین که یک نماینده مجلس بود از ایالت جورجیا و آخر هم سر اختلافش با آقای ترامپ سر اپستین استعفا داد، ولی از حرفهای نفیس این بانوی توطئه توهم توطئه میگفتش که مثلا کلیمی ها میتونن نحوه هوا و آب و هوا رو تغییر بدن، یا نگران بود که از لیزرهای فضایی یهودی ها به او حمله بشه، Jewish Space Lasers. یادتون میاد این جوک مشهوری شده بود. حرفای دریوری که اتفاقا خیلی موقع بعضی از دایجان ناپلئونی های ایرانی هم خیلی خوششون میاد از اینجور حرفا. تئوری توطئه است که چیزای خیلی
پیچیده رو بخواید خیلی سریع ساده بگید بله همه تقصیر اینه یا همه تقصیر اون. در اصل آقای ونس میفته توی هیته راستی که کلا میگه آمریکا اول، ولی این آمریکا اول رو طوری تعیین میکنه که عملاً علیه منافع ملی آمریکاست. ایالات متحده استفاده پویا از قوای نظامیش، قوای دیپلماتیکش و نفوذش که داره نکنه و عملاً فرش قرمز رو بندازه جلوی پوتین و جلوی قطر و جلوی بقیه و اگر میشد چرا که نه آقای ونس از خودش هم شاید باشه که بخواد با جمهوری اسلامی کنار بیاد. مسئله اینه که این یک درک کاملا نادرست از واقعیت‌های روزگار. بله شما ممکنه بتونید با امیر قطر کنار بیاد آقای ونس، ولی اگه فرش قرمز جلوی سید مجتبی خامنه‌ای هم بندازید یا فرش قرمز جلوی بعضی از این سران تندروی سپاه هم بندازید، ممکنه فرش قرمز روش پا بذارن ولی تا فرصتشو بکنن فرش قرمز رو میسوزونن، لولش میکنن، میزنن توی سر خود شما، از اون استفاده میکنن علیه آمریکا. جمهوری اسلامی ذاتاً و فطرتاً حکومتی است وحشی و مخالف نظم ثبات منطقه‌ای. با این صدور انقلاب یعنی همین، انقلاب صادر کردن یعنی همین، یعنی ثبات رو ریختن به هم. به خاطر همین الان این کارو نکنن دوباره چند سال بعد دورش به چش خودشون خواهد رفت. ولی بهترین راه حل، و این آقای ترامپ هم دیدید که گهگاهی به حرف روبیو گوش میده، گهگاهی به حرف ونس گوش میده. متاسفانه آقای ونس داره از کسانی هم بعضی موقع مشاوره سیاست خارجی میگیره که رفقای شفیق راب ملی بودن دیگه، متهمن به لابیگری برای جمهوری اسلامی، متهمن به همبستر بودن با جمهوری اسلامی و حتی اونها رو، یعنی خیلی عجیب شده دیگه. میگم چپ افراطی و راست افراطی دو روی یک سکن و اینجا جای امثال آقای لینزی گرام مرحوم خالیه یا جان مکین مرحوم خالیه یا جوزف لیبرمن مرحوم از حزب دموکرات خالیه، ولی امثال دیگه هستن. آقای جان فترمن هست در حزب دموکرات، آقای تام کاتن هست در حزب جمهوری خواه. ایالات متحده سیاست خارجی پویا باید داشته باشه و جلوی به خصوص دیکتاتوری‌های درجه 2 درجه 3. من تعجب میکنم این همه مدت شما هنوز اجازه دارید از این آبراه تنگه هرمز جمهوری اسلامی استفاده کنه. ما پس فر بخوایم با چین بجنگیم، امیدوارم اینجوری نجنگیم. این نشد. من همیشه گفتم در جمهوری اسلامی یک پادگان رو نباید اینا بذارن، میدونید، یا یک مجتمع قضایی رو جمعه میتونن بزنن که کسی اونجا ارباب رجوع نداشته باشه. یک مجتمع قضایی دادستان انقلاب نباید آجرش بمونه. اینجوری جنگ نمیشه کرد. و دومی که جمهوری اسلامی و اونهایی که رأسشن، به خصوص اونهایی که الان موشک پرانی میکنن، غیر از زبان چوب و زبان خشونت چیز دیگه متوجه نمیشن. این رو بعضی موقع ترامپ درک میکنه، بعضی موقع درک نمیکنه، بستگی داره به کی گوش میده و متاسفانه به نظر دل خودش هم همچین خیلی خوش نیست از جنگ. آقای ترامپ رو ولش کنی، دوست داره بره با حالا هر کی بوده، شیطان رجیم، سید مجتبی خامنه‌ای یا با پوتین دیل کنه. ولی باز میگم خیلی قدردانم، متشکرم هستم ازش که مدورو رو دستگیر کرد، خامنه‌ای رو کشت، 500-600 نفر از سران برجسته جمهوری اسلامی رو کشت، ولی بعد ادامه پیدا می‌کرد. همین خوانش کابینه آقای ترامپ رو خیلی دشوار میکنه دیگه. خودتون به این تفاوت چهره‌ای مثل مارکو روبیو و جی دی ونس اشاره کردید. در مورد جو بایدن مثلا هر نظری کسی داشته باشه، کم و بیش بالاخره دولت یه رویکرد روشن مشخص داشت. در دولت جورج بوش پسر هم همینطور بود. میدونستید که رویکردشون در مقابله با آنچه که تروریسم جهانی میخوندن چه است. در مورد آقای ترامپ شما دو تا طیف کاملا متفاوت و حتی در مواردی متناقض دارید. به باور خود شما، این دیگه تحلیل شخصیم دارم ازتون میپرسم، کدام طیف در نهایت در مقابل جمهوری اسلامی حرف اول رو خواهد زد و پیروز خواهد شد؟ طیف مارکو روبیو یا جی دی ونس؟ خیلی سوال خیلی خوب سختی و بستگی داره که نتیجه گیری چه بشود. موقعی که هواپیما F-15 رو زدن، طیف مارکو روبیو یه مقداری قدرتش از دست داد، حرف طیف جی دی ونس به کرسی بیشتر نشست. چرا؟ چون آقای ترامپ گفت اگه الان شروع کنیم تلفات دادن، اگه جنگ بیشتر از این طولانی بشه، اخباری هم بهش میرسید که بالاخره ممکنه از این جنگ سخت‌تر باشه و فلان. ولی اگه برعکس عملیات نظامی نتیجه بده و عملیات نظامی بتونه به نتیجه مطلوب بده، اون موقع طیف ارزم به حضور شما آقای مارکو روبیو و پیت هکست و مایک والتز، سفیر ایالات متحده در سازمان ملل، اونها حرفشون کرسی خواهد نشست. آقای ترامپ یه سری هم اینه که خود اون هم آدم همچی با پرینسیپی نیست دیگه، فلسفه خاصی اعتقاد نداره، ببینه منفعتش خود میخواد با ساید برنده باشه. اینطوری که اینها دارن میجنگن شل کن، من نمیدونم به جای خاصی نتیجه برسه. میخواد به نتیجه برسه، خارک رو باید گرفت.
سه جزیره رو باید گرفت، از چابهار تا بندر عباس باید منطقه هایلی ایجاد کرد. هزینه داره، بله هزینه داره، باید کمر جمهوری اسلامی رو شکوند. اینجوری جنگ کردن نیست، اینجوری جنگ کردن نیست. اگر اینجوری ادامه پیدا کنه بله دوباره پس فردا تلفاتی هم خواهد بود و آقای ونس هم دوباره میاد و آقای ترامپ رو قانع میکنه که نه خیر چیز کنید. ولی مسئله اینه هر وقت به جمهوری اسلامی اجازه بدید 5 میلیارد دوباره آقای ترامپ نفت بفروشه، اون 5 میلیارد میشه موشک و پهپاد یا محموله‌ای که امروز گرفتن در سوریه، محموله پهپادی و تسلیحاتی برای تروریستای حزب الله. جمهوری اسلامی ذاتاً و فطرتاً شرور است و وحشی، باید از بین ببره. به خاطر این هزینه‌شو بهتره الان بکنیم تا 5 سال بعد، تا 3 سال بعد، تا 4 سال بعد همین آشو همین کاسه. ممنونم از شما. آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس با ما. آقای آرامش به این موضوع سلاح فرستادن به سوریه اشاره کرد. عراق اعلام کرده درباره توقیف محموله سلاح، موشک و پهپاد در مرز سوریه تحقیق میکنه. محموله‌ای که مقامات سوری میگن مقصد نهاییش حزب الله لبنان بوده، اما این گروه میگه هیچ فعالیت نظامی در سوریه نداره. فرماندهی عملیات مشترک عراق گفته به دستور فرمانده کل نیروهای مسلح کمیته عالی برای بررسی این پرونده تشکیل شده و بغداد برای روشن شدن همه ابعاد ماجرا با مقامات سوریه هماهنگ میکنه. وزارت کشور سوریه پیشتر اعلام کرده بود این محموله شامل موشک‌های دوربرد، موشک‌های هدایت شونده ضد زره و پهپاد بوده و به شکل حرفه‌ای در یک تانکر حامل نفت سیاه مخفی شده بود. جاناتان سایه، تحلیلگر بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن با ماست. آقای سایه، مشخصه که این کریدوری که ایران داشت به سوریه بعد از سقوط بشار اسد و حتی با دولت فعلی عراق به سادگی گذشته برای ایران قابل دسترسی و استفاده نیست. چقدر به نظرتون این کار رو برای جمهوری اسلامی دشوار کرده برای تجهیز گروه‌های نیابتیش به خصوص در سوریه؟ همونطور که خودتونم اشاره کردین، حضور تهران در سوریه تبدیل شده بود به یکی از ارکان اصلی هم صدور انقلاب و هم تثبیت جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتیش، چون تهران رو به دریای مدیترانه از طریق یک پل زمینی وصل می‌کرد. اما با توجه به دولت جدید در دمشق همه معادله به هم خورد، اما نیازمندی و نیاز خود جمهوری اسلامی به این خطوط قاچاق هنوز عوض نشده و هنوز مجبورن از همین سمت پیش برن و دولت جدید سوریه هم در حال حاضر به هیچ عنوان در حال صلح نیست با گروه حزب الله، همواره موشک پرانی میشه از اون سمت. اما دو نکته اساسی اینجا خیلی جالبه. یک، زمانبندی. وقتی که جمهوری اسلامی داره به حزب الله سلاح میفرسته در حالی که اسرائیل و حزب الله در حال جنگ هستن و دولت مرکزی لبنان وارد قضیه شده، نشانگر اینه که خب اولا جمهوری اسلامی باز میخواد همین قراردادی هم که عملاً مرده است رو دوباره تضعیف بکنه، همواره میخواد دوباره جنگ رو با اسرائیل شروع بکنه. و اگر هم خود این تسلیحات رو نگاه بکنیم، موشک‌های دوربرد و موشک‌های ضد تانک برای مبارزه با اسرائیل هستند. و نکته پایانی اینجا برمیگرده به سیاست امریکا در قبال سوریه. ترامپ میخواست فشار وارد کنه به خود جولانی که نیروهاشو در جنوب لبنان پیاده بکنه. الان این بهونه دست واشنگتن اومده که بتونه بیشتر فشار اعمال بکنه. و از نظر خود اسرائیل بخوایم نگاه بکنیم، الان بهترین شرایط برای نتانیاهو که وایسن تا جمهوری اسلامی خودشو متخاصم نشون بده، مرتکب یک اشتباه بشه، تا دوباره به واشنگتن بگن که ما به عنوان یک متحد امریکایی تنش افزایی نکردیم و الان فقط باید پاسخ بدیم، ترجیحاً در یک کارزار نظامی دوگانه از سمت هم اورشلیم هم واشنگتن. خیلی فرصت کمی داریم. آقای ترامپ پیشتر اشاره کرده بودش که شاید سوری‌ها بتونن مبارزه موثرتری با حزب الله حتی داشته باشن در مقایسه با اسرائیل. آیا می‌بینید که دمشق به شکل فعالتری ورود بکنه؟ در حال حاضر براشون سخته، چون یک از نظر روابط عمومی و دیدگاه دنیای عرب در زیر یک چتر با اسرائیل جنگیدن هنوز بار منفی داره، مخصوصا با توجه به اینکه خیلی از گروه‌هایی که حالا همواره ضد جولانی دارن می‌جنگن، زیر جولانی دارن ضد جمهوری اسلامی می‌جنگن، انا همواره خیلی اسلامگرا هستن. درسته که شاید هم رایزنی‌های با اسرائیل در گذشته به صورت مخفیانه داشته بوده باشن، ولی که بخوان آشکاراً یه نبرد زمینی انجام بدن، یک از اون نظر، و دو از نظر قابلیتی هم براشون خب خیلی محدوده. هنوز باید جون بگیرن و نبرد سختی خواهد بود، مگر اینکه ترکیه بخواد بیشتر فشار وارد بکنه به در واقع این ساختار جمهوری اسلامی و در واقع دمشق رو مجبور بکنه که
بشه، اما بهترین شرایط برای که در حال حاضر دست نگه دارن و بذارن جنگ بین ایران و اسرائیل افزایش پیدا بکنه بدون اینکه این گروه‌ها مستقیما وارد بشن. ممنونم از شما جاناتان سایه، تحلیلگر بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن با ما. در دقایق گذشته خبرگزاری فارس اعلام کرده که چندین صدای انفجار در شهر اهواز شنیده شده. تازه ترین ها رو میتونید از iranintel.com دنبال بکنید. اما فعلا میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ببینید.